عزیزان گران قدر، خواب خیلی چیز مهم هست و نباید نزد هر کسی تعبیه شود و حالت معنوی هر انسان نظر به خوابهایی که میبینه فرق میکنه. رسول مبارک صلی الله علیه وسلم در حدیث خوابها را تشریح کرده که خوابها به سه نوع است. خوابهایی است که از جانب رحمان است، که از طرف الله سبحانه و تعالی هست، خوابهایی است از طرف شیطان است، و خوابهایی است که امو اعمال روزمره را که ما انجام میتیم در خواب ما میکنیم، خوابهای بی‌معنی هست. اکثریت خوابهایی که ما شما میبینیم قابل تعبیر نیست، به خاطر که این خوابها توسط شیاطین و اجنه و جنیات که در اطراف ما هست این زرق میشه. یک موضوع خیلی مهمی است که انسان باید بفهمه که الله سبحانه و تعالی وقتی که خواب رحمانی را به بندگان خود زرق میکنه، او را به طریقی زرق میکنه که او باید تعبیر شود، یعنی اگر حتی آمدن مرگش هم باشه او را نمیترسانه الله سبحانه و تعالی. الله سبحانه و تعالی هیچ وقت بندگان خود در خواب نمیترسانه. هر چیزی که باعث خوف شود، باعث ترس شود که فردایش نفر بخیزه و جگرخون شود، این خواب از طرف الله سبحانه و تعالی نیست. الله سبحانه و تعالی الرحمن الرحیم است. برای امین است که روزانه ما و شما 32 بار سوره فاتحه را میخوانیم. در سوره فاتحه توحید است، اقسام توحید است، توحید الوهیت است، توحید ربوبیت است، توحید اسما و صفات الله سبحانه و تعالی است، صراط مستقیم است، ستایش الله سبحانه و تعالی است، الرحمن الرحیم 32 بار ما میگیم در روزانه در نمازهای خود. چرا؟ به خاطر از اینکه تا قلب انسان به صراط مستقیم معلق شود و انسان توسط شیاطین چی در بیداری و چی در خواب مورد اغوا قرار نگیرد. متاسفانه اکثریت انسان ها علل خصوص در جامعه افغانی قسمی هستند که در نصیحت و در وصیت و در اینا نمیشن، و وقتی که یک خواب اینا میبینن او خواب زندگی اینا را تغییر میده، در حالی که چنین نیست. از نویت های خواب های شیطانی همی است که انسان خیلی جگرخون میشه و رسول الله میگه صلی الله علیه وسلم شرح میکنه ایران، میگه ار خوابی که شما را پریشان کرد و فردا که خیستین شما پریشان شدین، پس بدانید که خواب از شیطان است. الله سبحانه و تعالی رحمان است، الرحیم است. قسمی که قبلا گفتم که 32 بار ما روزانه در 32 رکعت نماز سنت و فرض تمام سوره فاتحه را میخوانیم که هر کدام از این یک معنی خیلی بزرگ داره که مالا مال از بحر معنوی هست. چرا؟ به خاطر از این است که تا ما ایمانهای خود را روزانه تجدید بکنیم و به این پی ببریم که الله انقدر رحمان و رحیم است که بندگانشان انقدر دوست داره الله سبحانه و تعالی که حتی نمیخواد که در خواب او جگرخون شود. چی رسد ای که بعد از اینکه او از خواب بخیزه و او جگرخون شود، و چی رسد به ای که یک نفر بیاید او را تعبیر نادرست بکنه، و چی رسد به ای که او روز برای 6 ماه یا یک سال دیگر او جگرخون باشه و خون جگر شود؟ نه خیر، چنین نیست. این خواب خواب رحمان نیست، این شیطان است. نظر به حدیث سریع رسول الله صلی الله علیه و سلم که شیطان میخواهد که روز شما را خیلی جگرخون بسازد، روز شما را به هدر بده، که تا شما به اون جگرخونی غرق شوین و امو امید و امو تمام چیزهایی که از عبادات و از سکرات دینی هست شما از اون معلوم شوین و حالت را بالای شما میره که دنیا به کلی بی مفهوم و بی معنا شود. رسول مبارک میگه صلی الله علیه و سلم چیزهایی را که من دیدم اگر شما ببینین شما اصلا کم خنده خواهد کردین و زیادتر شاید گریه بکنین. و او چی است؟ عالمی هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم برش داده شده و دیده شده و عالمی را دیدن، عالم جنیات دیدن، عالم شیاطین دیدن، عالم دیدن که رسول الله صلی الله علیه و سلم جنیات اینا را برد. در سوره جن شما ببینین تفصیل از این را مطالعه بکنین، یعنی چیزهایی را دید. و در وقتی که در عالم بالا رفت در سفر اسراء و معراج خود رسول الله صلی الله علیه و سلم چیزهایی را دید که یعنی زندگی ما اطرافش پر از این چیزاست. اما چرا الله سبحانه و تعالی این را از ما پنهان کرده؟ به خاطر که تا ما بدانیم چرا زندگی خود را درست درک بکنیم، اعضای زندگی خود را درک بکنیم، حالت فیزیکی و بیولوژیکی و آناتومی ما را الله سبحانه و تعالی بهتر میداند، تا اینکه ما بهتر درک بکنیم خدا که ما چی موقف داریم. و اگر قرار باشه که ما چیزهایی که در اطراف ما ببینیم، پس ما زارا کفک میشیم، جگر خون میشیم، بندگی کرده نمیتونیم، عبادت کرده نمیتونیم، به کار خود ادامه داده نمیتونیم. از اون خاطر است که بسیاری چیزا در سطر است و معنی جن یعنی غیر مرئی، غیر قابل دید، و معنی جنه، الجنه و جن اردوش اشتقاق از یک ورد گرفته شده که چی است؟ که غیر قابل دید. جنت را نکسی دیده بدون رسول الله صلی الله علیه و سلم در شب معراج که دید و اوصاف از او را بر ما در احادیث متعدد بیان کرده
ما شما را ندیدیم، جنیات ما کسی ندیده، هیچ کس ندیده، عالم پنهان است، عالم سری هست. پس این جنیات شیاطین خوابهای را به انسان زرق میکنه که تا روز از او را جگر خون بسازه، اوقات از او را بسازه خراب بکنه. و خصوص کسایی که به دین اسلام اونا پابند هستند، شیطان از یک طریق میخواد که اونا را اغوا بکنه تا امو آلت روانی اونا را زیر تاثیر بره. وقتی که از دیدگاه روانی انسان ضعیف شد، باز او وقت شیطان میتونه که به آسانی به او رخنه بکنه و به دریچه قلب از او حمله بکنه و داخل قلب ازش شوه و دژهای مستحکم از او که ایمان است، اسلام است، توحید است، قرآن است، عبادت است، تهجد است، اذکار است، اذکار صبح و شام است، این دژها را شیطان چی بکنه؟ از رای خود برداره و داخل قلعه قلب شوه و قلب از او را تسخیر بکنه و زندگی از او را خراب بکنه. پس این خواهر نازنین ما هیچ وقت این تشویش به خود را نتن، اینا باید خوشحال باشن که این خواب خوابی نیست که از طرف الله سبحانه و تعالی باشه یا برای اینا الهام شده باشه، این خواب شیطان است و این درست تعبیر نشده. از او خاطر خوابهایتان را بهتر است که تعبیر نکنید. من برای شما عزیزان وصیت و نصیحت میکنم که خوابهایی که شما را جگرخون بسازن، خوابهایی که شما صبح وقتی که خیستین بسیار حالتتان خراب میباشه، خود رسول مبارک میگه صلی الله علیه وسلم چون این خواب را به هیچ کسی نگویید، به هیچ کسی. چرا؟ شیاطین امو خوابهایی را در انسان زرق میکنه که میتونن که از طریق از خواب انسان را تسخیر بکنه، به او صدمه وارد بکنه به اذن الله سبحانه و تعالی. و ما هم بضارین به من احد الا باذن الله، ضرر رسول الله نمیتونه به کسی الا به اذن الله سبحانه و تعالی. و اذن الله سبحانه و تعالی وقتی مستولی میشه بر انسان که انسان خودش مورال خود از دست بده، امید خود از دست بده و توکل به الله نکنه، توکل خود از دست بده. وقتی که توکل خود از دست داد، اسباب توکل را فراهم نکرد، پس چی میشه؟ مورالش ضعیف میشه. مورال که ضعیف شد، عقیدهش ضعیف میشه. عقیدهش که ضعیف شد، عبادات و زندگی خود درست ادا کرده نمیتونه، انجام داده نمیتونه. امو است که انسان عاطل میشه. وقتی که عاطل شد، پس بدان که باطل شد. پس این است عزیزان گرام قدر اصل قضیه و موضوع تعبیر خواب. خواهر من هیچ وقت خوش خفه نباشن، اینا خوش باشن، خوشحال باشن که شیطان میخواه که این را اغوا بکنه، مگر نمیتونه. فلهذا در زندگی نمیتونه این اغوا بکنه، از طریق خواب میخواه که بالای زی غلبه بکنه. اکثریت برادران و خواهران ما که مثلا اونا ایمان خوب دارن، شیطان میخواه که از راههای مختلف، از منکرات، از لهو و لعب، از دوستان بد، از طریق این و آن او را اغوا بکنه، اما نمیتونه. پس چی میکنه؟ میاد در خواب ازی و از طریق خواب ازی تأثیر بالا ازی میگذاره که تأثیر ازی خطرناک و سایکولوژیکی و روانی هست و این تأثیر روانی منجر به تأثیر معنوی در عقیده ازو میشه و او را عاطل و باطل میسازه. پس الله سبحانه و تعالی ما شما را از این خوابها محفوظ بدارد. خوابهای بد من را با کسی نمیگیم، لب نمیگوشاییم و برای هیچ کسی آن را حکایت نمیکنیم، چون رسول مبارک من صلی الله علیه و سلم برای من وصیت نصیحت کردن که خوابهایتان را به کسی نگویید تا مبادا همانطور که تعبیر شود و شیطان به او عمل بکنه. پس چنین است که خوابها باید تعبیر درست بشن و خوابهایی که انسان را خفه میسازد، جگرخون میسازد، اصلا انسان درباره او پروا نکنه. وقتی که خواب دید برخیزه، نیمه شب بود، هر وقتی که بود، بگه اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، به طرف چپ خود، به شاره چپ خود 3 بار تف بیندازه، قسمی که یک کمک لابدانش بالای شانش بخوره، به خاطر که هر قطره ای که اصابت میکنه بالای شیطان، او شیطان سر زیاد به حالت بد میاره و او شیطان عذاب میشه. پس اگر چنین بود، با این کار را بکند و برخیزد، وضو بگیرد، بعد از اینکه وضو گرفت، درکت نماز بخواند و دوباره به خواب برود. اون شیطانی که سجده این را میبیند، نگاه میکند، خیلی متاسف میشود، به سر خود میزند، میگه که من چی کردم؟ این نبیبین، من میخواستم این را بترسانم، اما این دیگه به الله نزدیک شد. پس این است سنت خوابهایی که انسان میبیند. سنت رسول الله چنین بود صلی الله علیه وسلم و برای ما چنین نصیحت وصیت کرد که این کار را بکنید. برای کسی آن را بازگو نکنید صبح که خیستید و نزد کسی نروید که آن را تعبیر بکند و نزد هر کسی نروید. هر کسی خوابها را تعبیر نمی کند، خوابها شرایط خودشان دارد. در این مورد فایل های صوتی خیلی زیاده داریم در کانال تلگرام ما، در این مورد کم از کم 100 فایل صوتی داریم که برای برادران و خواهران در مورد شرح دادیم. الله سبحانه و تعالی از ما و از ما راضی باشد و الله هدایت من کند. آمین یا رب العالمین.